به نام خدا، با سلام مجدد با قسمت دوم جلسه دوم از آموزش رویت با شما همراه هستیم از گروه معماری فرد. خب بعد از اون بحث لول بندی ها رو که توضیح دادیم، چجوری طبقات اضافه کنیم و این مورد این مسائل رو گفتیم و متراژ رو گذراندش کنیم به قسمت اول جلسه دوم، میرسیم به روش کشیدن دیوار، روش طراحی دیوار. خب ما میخوایم دیوار رو که خیلی راحت میریم روی وال، اون دیواری که مد نظرمونه رو انتخاب میکنیم. حالا اون دیوار میخواد شیشه‌ای باشه، هر چیزی میخواد باشه. فعلا ما بحث ما فقط طراحی دیوارا و آشنایی با لول بندی. خب ما یکی از این مدل های دیوارمون رو انتخاب میکنیم. خب ما الان توی لول یکیم دیگه، اینجا مشخصه روی لول یکیم. خب میخوایم برسونش به لول دو. البته ببینین اینجا همه لول هم یکی اضافه شده. لول دو، لول سه، لول چهار، لول پنج، لول هم همه اضافه شده، لول هایی که اونجا ساختیم. خب چی کار میکنیم؟ آقا من یه دیوار میخوام بکشم از لول یک تا لول دو. بذار یه لحظه پرانتز باز کنیم قبل از اینجا توی وقتی تو نوار ابزاری که بهمون میره وقتی روی وال میریم، دوتا گزینه داره، گزینه های و گزینه دپت. روی گزینه اول که باشه چی میشه؟ فکر کنید چه اتفاق میفته؟ ما وقتی طراحی میکنیم خب یه صدایی به ما میده، نمیبینیم دیوار داره طراحی میشه ولی ما نمیبینیم. چرا نمیبینیم؟ چون داره دیواره به ما کجا میده. بذار بیایم تو نما تا بهتون بگم دیواره داره کجا به ما میده. دیواره داره زیر کف به ما نشون میده، یعنی زیر لول یک داره دیواره به ما طراحی میکنه. الان تو نما نشونتون میدم، ببینین. الان ببینین این دیواریه که کشیده زیر کف، دیوارایی که کشیده زیر کف. حالا حذفشون میکنم من. خب پس بهتره روی گزینه اول، شما که نمیخوایم زیر 0 طراحی کنیم که، پس بهتره روی گزینه حائق باشه. وقتی روی گزینه باشه چی داریم ما اینجا؟ ما لول داریم. چیزمون که انتخاب کردیم، دیوارمون که انتخاب کردیم میرسیم به لول. آقا من این دیوارا میخوام طراحی کنم، لولم از چند باشه؟ از لول یک میخوام باشه تا لول دو. این دیوار من از لول یک تا لول دو. بیام تو نما ببینیمش. ببینین این دیواره. حالا بیام نما دیواره نمای رو برو دیوار. خب الان دوباره بازم الان ما آقا میخوام یه دیوار طراحی کنم از لول یک تا لول 4. چه کار میکنم؟ همون کار نداره. آقا من این دیوارم از لول یک تا لول 4 رو گزینه دیوار لول که رو لول یک طراحی چیز تنظیمه میرسونش به لول 4. اینم لول 4. این طرح الان میریم تو نما دوباره. ببین رسید به لول 4. خب یه وقتی هست آقا من میخوام رو لول 4 طراحی کنم تا لول 5. از لول 4 میخوام طراحی کنم تا لول 5. میایم آقا لول 4 اونو باز میکنیم، لول 4 میریم روی وال، لول 4 تنظیمه، هم برسونش به لول 5. بفهم این لول 4 این دیوار ما تا لول 5. خب الان میام رو نورد نمای رو برو. بفهم این لول 4 دیوار لول 4 تا لول 5. یه مورد دیگه که هست وقتی ما وال انتخاب میکنیم، از همین جا میتونیم این دیواری که داریم طراحی میکنیم ما از این قسمت، آقا اینی که الان رو لول یکه، ما میتونیم از همین قسمت بهش دستور بدیم که این
دیوار ما تا لول 5 بره، تا لول 6 بره، تا لول 7 بره. یعنی نخواهیم به صورت دستی از اون طریق، هم از اون طریق میتونیم تنظیمش کنیم، هم از این طریق. تفاوت با هم نداره این کار. خب یه وقتی هست ما میخوایم ارتفاع دیوارمون اصلا طبق لول نره بالا. میخواد مثلا آقا من خواهم ارتفاع دیوارم بشه 1.5 متر. چه کار میکنیم؟ میایم روی گزینه وال، دوباره همون دستورات والمون رو انتخاب میکنیم. اینجا میایم روی گزینه آن کانکتد. چی میشه؟ ببین الان میگه مبنای دیوار تو 4 متر. آها من نمیخوام دیوارم 4 متر باشه، میخوام 1.5 متر باشه. چی کار میکنم؟ 1.5 متر. الان من یه دیوار توی این صفحه طراحی میکنم با 1.5 ارتفاع 1.5. الان میرم تو نمای شمالی، میبینیم الان ارتفاع دیوار من شد 1.5. خیلی راحت پس میتونیم بر دیوار با ابعاد مختلف، این نیست که وقتی ما لول مشخص میکنیم حتما تا اون لول باشه و نتونیم اون دیواری که میخوایم بر مبنا بر اندازه گذاری های خودمون تقسیمش کنیم. پس اینم از طراحی دیوار. بعد توی طراحی دیوار ما یه گزینه دیگه داریم به اسم لوکیشن لاین. وقتی روی وال کانکش لاین باشه چی میشه؟ این والی که میخواد طراحی کنه برای ما، ببینید از مرکزیت مثل از آکس دیوار طراحی میکنه. خب وقتی رو کره‌ای باشه از کنار لاین طراحی میکنه. ببینید الان مبنای ما کجا میشه؟ مبنای ما اینجا میشه. گزینه بعدیش میشه فینیش فیس اکستریور. فینیش فیس اکستریور یعنی چه؟ یعنی نسبت به لبه خارجی. چجوری؟ اینجوری. وقتی که من انتخاب میکنم دیگه از آکس برای من طراحی نمیکنه، از لبه خارجی رو طراحی میکنه. یعنی خارج به خارج داره این دیوارا رو من طراحی میکنه. گزینه بعدی میشه فینیش فیس اینتریور. یعنی چه؟ یعنی الان میفته اون طرف آکسی دیگه، وسط آکس مثل اول نیست، میفته اون طرف آکس. چجوری؟ اینطوری. فینیش فیس اینتریور. ببینید خیلی راحت. گزینه اول شد از آکس تا آکس، از وسط آکس داره تقسیم میکنه. گزینه دوم دوباره به لول دیگه. و به همین صورت دیوارا، مبنای طراحی دیوارا، مبنایی که میخوایم برای پلان بکشیم به چه صورته و مبنای طراحی دیوارمون رو توی این تنظیمات انتخاب میکنیم. الان ما میایم یه سری دیوار داریم به اسم دیوارهای ساندویچ. الان این دیوارا رو ما انتخاب میکنیم. حالا اصطلاح میگن دیوارهای ساندویچی، مثلا این دیوار. بعد میذاریم سنتر، کرای سنتر لاین. الان ببینید مبنای طراحی وسط کار، وسط آکس نمیگیره. این دیوار میگن دیوارهای ساندویچ. اینم از طراحی ساخت دیوارها. قسمت دوم از جلسه دوم، گروه معماری فردا. با ما همراه باشید با قسمت سوم از جلسه دوم.